بر محمی آهسته تر به کجا می روی؟ کمی آهسته تر به کجا می روی؟ بدون زینبت تو چرا می روی؟ بدون زینبت تو چرا می روی؟ کمی آهسته تر به کجا می روی؟ کمی آهسته تر به کجا می روی؟ بدون زینبت تو چرا می روی؟ محلل محلا حسین یا ابن الزهرا، یا ابن الزهرا، دل من اسیر دامگی سوی تو، دل من اسیر دامگی سوی تو، تپش های دلم نامه میگوی تو، تپش های دلم نامه میگوی تو. به زخم دل من یا اخا مرهمی، به زخم دل من یا اخا مرهمی، پس از تو برایم بوده گر محرمی. یا ابن الزهرا حسین محلل محلا، محلل محلا، یا ابن الزهرا، به جای مادرت آمدم به سویت، به جای مادرت آمدم به سویت، تا زنم یا اخا بوسه بر گلویت، تا زنم یا اخا بوسه بر گلویت. خداوند یار تو، تو روی کربلا، خداوند یار تو، تو روی کربلا، وعده ملاقات از سر نیزه ها، وعده ملاقات از سر نیزه ها. محلل محلا، یا ابن الزهرا، یا ابن الزهرا، یا ابن الزهرا. برای محمد و اهل بیت محمد بلند صلوات.